سلام دوستان عزیز، امروز در خدمت شما هستم با ویدیوی آشنایی با انواع کنیاک ها. از سری این ویدیوها راجع به انواع ویسکی ها، انواع آبجوها و انواع تکیله ها صحبت کرده بودیم و امروز میخوایم بریم سراغ انواع کنیاک ها. به زبان ساده، اگه شراب رو تقطیر کنیم به کنیاک میرسیم، اما نه هر شرابی. بریم ببینیم که از چه شرابی میتونیم کنیاک درست کنیم. تقریبا 10 تا نوشیدنی مختلف از تقطیر انواع شراب‌ها به دست میاد که 3 تا از معروف ترین هاشون شامل برندی، آرمانیاک و کنیاک میشه. همه این 3 تا مدل هم تو بازه زمانی خاصی به عنوان دارو استفاده می شدن برای تقویت قوای جسمی بدن، برای درمان بیماری های تنفسی، برای درمان بیماری های گوارشی و حتی برای درمان طاعون. اول از همه میخوایم بریم سراغ برندی. قبل از اینکه برم سراغ برندی بهتون بگم که کنیاک و آرمانیاک هم در واقع یه مدل برندی هستن. فقط باید انگور مشخص داشته باشن، تو مکان جغرافیایی خاصی تولید بشن و همچنین روش تقطیر مخصوص خودشون رو هم دارن. اما برندی ها در واقع از تقطیر هم شراب انگور و هم شراب هر میوه دیگه‌ای مثل گلابی تولید میشن و جزو قدیمی ترین نوشیدنی های تقطیری هستند که قدمتشون برمیگرده به قرون وسطا، یعنی حدود قرنهای 11 و 12 تو اسپانیا و توی فرانسه برندی تولید میشده. اما تولید برندی تو قرون وسطا در واقع به خاطر راحت شدن تو حمل و نقل و ماندگاری شراب توی سفرهای طولانی بوده. بعد از برندی بریم سراغ آرمانیاک که قدیمی ترین اطلاعاتی که ما از آرمانیاک داریم برمیگرده به یک کتاب پزشکی از قرن 14 و کم کم تولید آرمانیاک از قرن 15 تو منطقه گاسکونی فرانسه رواج پیدا کرد و به تمام دنیا هم صادر شد. برگردیم به موضوع اصلی ویدیو، یعنی کنیاک. قرن 17 بود که هلندی ها که در تجارت دریایی ید طولایی هم داشتن به شراب های منطقه کنیاک فرانسه علاقمند شدن. برای اینکه بتونن تو هر سفر دریایی شراب بیشتری رو با خودشون حمل کنن، شروع کردن به تقطیر کردن این شراب ها. 100 سال بعد، یعنی قرن 18 خود فرانسوی ها شروع کردن به تقطیر شراب. یک مقدار وسواس بیشتری روی این کار به خرج دادن، بنابراین تونستن که نوشیدنی با کیفیت تری تولید کنن و قرن 19 تونستن کنیاک رو به عنوان یک نوشیدنی لوکس به محافل اشرافی عرضه کنن. حالا ببینیم که به چی میگیم کنیاک و کنیاک چجوری درست میشه. اول از همه اینه که کنیاک فقط میتونه تو منطقه کنیاک فرانسه درست بشه و اگه شما توی منطقه دیگه ای همین پروسه رو دقیقا انجام بدید، دیگه اسمشو نمیتونید کنیاک بذارید. اونو بهش میگیم برندی. دوم، برای کنیاک از انگورهای مخصوصی استفاده میکنن مثل انگور اونی بلانک که میزان قند پایینی داره و حالت اسیدی زیاد داره. شرابی که از این انگور درست میکنن بین 7 تا 9% الکل داره. بعد از اینکه شراب درست شد، توی دستگاه‌های مسی بزرگی شروع میکنن به تقطیر کردنش. 2 مرتبه این شراب رو تقطیر میکنن. یکی از تفاوت‌های کنیاک با آرمانیاک همینه. آرمانیاک فقط یک بار تقطیر میشه، ولی کنیاک 2 بار باید تقطیر شه. بعد از اینکه 2 بار تقطیر شد، میزان الکلش به چیزی حدود 60 تا 70% میرسه. بعدش نوبت کهنه کردن کنیاک ها میرسه. اینها رو تو بشکه‌هایی از جنس چوب بلوط نگهداری میکنن و حداقل برای 2 سال باید تو این بشکه ها بمونه. وقتی که کنیاک تو این بشکه ها مون، یک مقداری از الکلش و آبش تبخیر میشه. به میزانی که تبخیر شده از آب و الکل میگن انجلز شیر یا سهم فرشتگان. بعد از اینکه کنیاک ها تو بشکه های بلوط کهنه شدن، از اونجایی که این نوشیدنی یک نوشیدنی مخلوط هست، استادکار باید بیاد و کنیاک های مختلف رو با سنهای مختلف با هم مخلوط کنه.
با توجه به جوانترین کنیاکی که تو این مخلوط استفاده میشه، این کنیاک ها از نظر سنی طبقه بندی های مختلفی دارن. یه سری از این طبقه بندی های اصلی هستن و یک سری هم فرعی. اول میریم سراغ طبقه بندی های اصلی. شماره یک VS یا Very Special که حداقل برای 2 سال باید کهنه شده باشه. شماره دو VSOP یا Very Superior Old Pale که حداقل برای 4 سال بعد کهنه شده باشه. شماره سه XO یا Extra Old که حداقل برای 6 سال بعد کهنه شده باشه. و شماره چهار XXO یا Extra Old که حداقل برای 14 سال باید کهنه شده باشه. بریم سراغ طبقه بندی های فرعی. اول از همه اکسترا که حداقل 10 سال بعد کهنه شده باشه، ولی میانگین سنی کنیاک های استفاده شده بین 15 تا 20 سال هستش. بعدی ریزرو هست که اون هم حداقل 10 سال بعد کهنه شده باشه، ولی میانگین کنیاک های استفاده شده، میانگین سنیشون یک چیزی حدود 25 سال هستش. و آخرین لول و گرونترین نوع کنیاک که اورد آژ اسمش هست، میانگین سنی کنیاک های استفاده شده بین 30 سال تا 100 سال هستش. خب سه تا از کنیاک های اصلی یعنی VS، VSOP و XO رو من از برند هنسی اینجا آوردم. حالا چرا هنسی رو انتخاب کردم؟ به خاطر اینکه هنسی تو ایران قبلا می اومد، احتمالاً هنوزم تو ایران هست، بیشتر البته مدل VSش می اومد. شیشش رو اینجا براتون میذارم، حتما براتون آشناست. میخوایم ببینیم این سه تا مدل از نظر رنگی چه تفاوتی با هم دارن، از نظر طعم و مزه و بو چه تفاوتی با هم دارن و واقعا میارزه که شما به جای VS 10 برابر پول بدید و XO بگیرید یا نه. هنسی VS ارزون ترین نوع اه، کنیاک هنسی. البته جدیدن این VS رو بدون رنگش رو هم زده. این رنگ در واقع رنگ بشکایی بلوط هست، همونطور که گفتم کنیاک از انگور سفید درست میشه. خب بوی الکلش کاملا مشهوده، به قول معروف اینجا بهش میگن سوزش الکل. وقتی شما بو میکنید یک مقدار بویای گلی داره، در کل بوی زننده ای نداره به غیر از همون یک مقدار بوی الکلی که بهتون گفتم. VSOP که حداقل 4 سال بعد کهنه شده باشه و XO که حداقل 6 سال کهنه شده. XXO هم من ندیدم که هنسی داشته باشه، احتمالا اگر هم داشت متاسفانه به جیب من نمیخورد که براتون بگیرم بیارم اینجا و امتحان کنم. VSOP رو یادم رفت من بو کنم ببینم که این هم همچنان اون سوزش الکل رو توی بو کردن داره. بریم ببینیم XO هم اون سوزش الکل رو داره یا نه. XO هم همچنان اون سوزش رو داره ولی بوی الکل دیگه نمیده. VS یک مقداری بوی الکل میداد، کاملا مشهود بود و قابل تشخیص بود، ولی VSOP XO ببخشید XO نه. بریم ببینیم تفاوت رنگیشون چجوریه. این VS یعنی جوانترین کنیاک از هنسی، این هم XO، این 2 سال و این یکی 6 سال. حقیقتا خیلی تفاوت رنگی آنچنانی ندارن. اگر که سختگیری نکنیم رنگاشون تقریبا یکی هستش. VS با VSOP. یه بار دیگه این دوتا رو من بگیرم روبروی هم. یک مقداری خیلی کمی تیره تر هستش.
خب اول از همه کنیاک ها رو توی این گیلاس های توپل معمولا میریزن. پایه کوتاه، خیلی پر نمیکنن، 1 ذره توی گیلاس میریزن. میگن انقدر باید بریزید که وقتی شما لیوان رو برگردونید اینجوری روی میز، نباید کنیاک از این گیلاس بریزه بیرون. اگه بریزه بیرون یعنی شما زیاده روی کردین تو ریختنش. معمولا بدون یخ سرو میشه. گیلاس رو میگیرن کف دستشون، با حرارت دستشون یک مقداری کنیاک رو گرم میکنن تا اون بوها و اه، مزه های کنیاک رو شما بتونید بهتر متوجه بشید. یک مقداری اینجوری میچرخونن کف دستشون، باهاش بازی بازی میکنن و بعد یک مقداری ازش رو میخورن. میخوام اول وی اس رو با ایکس او مقایسه کنم ببینم که تفاوت آنچنانی داره یا نه تو مزه. این یک مقداری بوهای گلیش بیشتره. خب ایکس او خیلی نرمتر و روونتر هست. این یک مقداری سوزش داره، ولی واقعا تفاوتشون اونقدر نیست. اه، شاید اگه این وی اس رو بریزید تو شیشه ایکس او و به بقیه بدید، هیچ کسی متوجه نشه که داره ارزون ترین مدل کنیاک رو میخوره. من یه بار دیگه به ترتیب از همشون یه کمی بخورم ببینم که واقعا فرقی توشون متوجه میشم یا نه. واقعا فرق آنچنانی با هم دیگه ندارن و حداقل خیلی برای من قابل تشخیص نیستن. حالا اگه اینا رو ما ریخته بودیم توی این لیوان هایی که به اصطلاح بهشون میگن که اسنیف، حالا اگه اسمش رو اشتباه نگفته باشم، توی این مایه ها که دهنه خیلی باریکی داره و لیوان هم خیلی خودش کوچیک است و دماغشون رو تا ته میکنن توی لیوان تا ببینن چه بویی به دماغشون میخوره، شاید یه تفاوتایی اونجا احساس کنیم. ولی خب تو دنیای واقعی و روزمره ما هیچ وقت اینجوری کنیاک یا ویسکی نمیخوریم که اینجوری بخوایم مقایسهشون کنیم و بذاریم کنار همدیگه. نتیجه آخر این که واقعا تفاوت آنچنانی نداشتن. اگه من باشم به جای XO VS رو میگیرم با 1/10 قیمت. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.